قاتل پرونده امروز مردیه که به نظر اکثر آدم‌ها بیگناه به نظر میرسه تا اینکه شما زندگیش رو با دقت بیشتری بررسی میکنید و تاریکی‌هایی پیدا میکنید. تاریکی‌هایی که برای نادیده گرفته شدن بیش از حد سیاه بودن. امروز میخوایم سفر کنیم به تگزاس، اما قبل از ادامه پرونده اگر تازه وارد کانال من شدید سابسکرایب کردنتون خیلی منو خوشحال تر میکنه. یادتون باشه در ادامه پرونده منتظر کامنت های قشنگتون هستم. دیسمبر سال 1990 بود که جسد یک زن 30 ساله به نام مری لو پرت درست توی خیابون دالاس جنوبی پیدا شد. جسد توسط یکی از اهالی همون محله صبح زود کشف میشه. رفته بود برای دویدن اول صبح و میبینه کنار خیابون، کنار پیاده رو یک جسد افتاده. خیلی وحشت کرده بود. خب طبیعتا هر کسی بخواد روزش رو با کشف یک جسد آغاز کنه، صبحش رو اینجوری شروع کنه، میترسه. قبل از اینکه پلیس ها به محل برسن یه ملافه گلدار برمی‌داره میندازه روی جسد مری تا اینکه حالا پلیس ها بیان. مری متعلق به اون محله نبود و اگر بخوام ذره بیشتر راجبش براتون بگم جزو سکس ورکرهای قدیمی بود. البته نه مال اون محله، مال یک محله دیگه. چرا میگم از یک محله متفاوت بود؟ توی اون محله ها سکس ورکرها هر کدوم لوکیشن مخصوص خودشون رو داشتن. مثلا دارم میگم سکس ورکرهایی که توی محله سمت شرق بودن حق نداشتن وارد سمت غرب شن، نه که از نظر قانونی مشکلی باشه. بحث اون مافیا و نوع کار خودشون بود. مری خیلی سال بود که به عنوان سکس ورکر مشغول به فعالیت بود و اتفاقا معروف بود. اولین افسری که اومد سر صحنه افسر آرنولد اتفاقا مری رو میشناخت. قبلا یه بار مری رو به اتهام کار به عنوان سکس ورکر دستگیر کرده بود. توی یه موتلی اون اطراف بود که خیلی وضعیت درب و داغونی داشت و پاتوق افرادی شده بود که میخواستن سکس خرید و فروش کنن یا حتی دراگ و مواد مخدر. یه بار این افسر مری رو دستگیر کرده بود و بعد از مدتی حالا آزادش کرده بودن. این منطقه‌ای که داریم ازش صحبت میکنیم جزو مناطق خیلی بد حساب میشد. تا الان متوجه شدیم که خب پاتوق سکس ورکر هاست و مردهایی که میخوان سکس رو بخرن. سوای این موضوع افرادی که درگیر اعتیاد بودن یا دراگ دیلر بودن، مواد مخدر به بقیه میفروختن هم توی این لوکیشن خیلی زیاد بود. اما تنها باگ این منطقه این 2-3 دسته نبودن. این بودش که خیلی وقتها چون معمولاً افراد آسیب پذیر توی این مناطق پرسه می زدن، یه سری از قاچاقچی‌ها می اومدن و تلاش می کردن که کارگرای جنسی یا افرادی که درگیر اعتیادن رو بدزدن، به اصطلاح شکار کنن و قاچاقشون کنن. حالا یا کلاً قاچاقشون کنن یا اعضای بدنشون رو قاچاق کنن. منطقه واقعاً دارکی بود. جسد مری نیمه برهنه بود، شورت پاش نبود، شلوار یا دامنی پاش نبود. اما چرا میگم نیمه برهنه؟ چون تیشرت و سوتین تنش بود، اما قاتل یا قاتلین داده بودن بالا این تیشرت و سوتین رو. مشخص بود که از پشت سر گلوله به سرش خورده. گلوله کالیبر 44 بود. به شدت کتک خورده بود. قشنگ جای زخم و کبودی روی بدن و صورتش نمایان بود. و یه چیز دیگه که توجه تیم پلیس رو توی همون اول اومدن سر صحنه خیلی جلب کرد این بودش که متوجه شدن کره چشماش برداشته شده. یعنی وقتی میرسن سر صحنه و
معمولا پلیس ها این کارو میکنن دیگه، دهن شخصی که به قتل رسیده رو باز میکنن، شاید چیزی توی دهنش باشه، چشماش رو باز میکنن، داخل گوش مقتول رو بررسی میکنن، داخل دماغش رو بررسی میکنن. وقتی که چشش رو باز میکنن میبینن کره چشم نداره و جوری بودش که اصلا اگر پلکاشو نمیدادن بالا نمیفهمیدن که کره چشم نداره. یعنی یه جراح ماهری انگار این کار رو کرده. گفتیم محله واقعا گنگی بود، خیلی دارک بود. خب پلیس طبیعتا در طول روز و هفته شکایت زیاد بهش میرسید، حالا شکایت از سمت اهالی محل یا چند نفر که دارن با هم دعوا میکنن حالا سر مواد مخدر، یا خود پلیس خیلی رو دستگیر میکرد. این چیزای خیلی خیلی عادی بود توی اون محله، اما هرگز قتل اتفاق نیفتاده بود. این اولین باری بود که داشتن قتل رو توی اون محله میدیدن، اونم یه همچین قتلی. به علاوه اینکه پلیس‌ها یه چیز دیگر هم متوجه شدن، فهمیدن که جسد منتقل شده به این محله. حالا اینکه کجا مری به قتل رسیده مشخص نبود. محل جرم خیلی تمیز بود. ببینید وقتی به سر یکی شلیک بشه باید پر خون شه، اما خونی توی صحنه جرم نبود. قشنگ مشخص بود که مری یک جای دیگه‌ای به قتل رسیده. قاتل یا قاتلین مری رو آوردن داخل اون منطقه، همجوری تو خیابون انداختن و نه رد لاستیکی از خودشون به جا گذاشتن، نه خونی هست و نه حتی گلوله‌ای روی زمین افتاده بود. خب قرار بود که کیس دشواری برای پلیس ها باشه. جسد مری رو میبرن برای کالبد شکافی. بارزترین بخش قتل توی کالبد شکافی مهارت شخص قاتل بود که چجوری این کره چشم رو برداشته. پزشک هم به این موضوع اشاره میکنه، میگه انقدر این کار منظم و دقیق انجام شده که شما اگر مری رو همینجوری از نزدیک با پلک‌های بسته ببینید نمیفهمید که کره چشم نداره. من یه توضیح کوچیک در رابطه با کره چشم بهتون بدم. ببینید وقتی که ما چشممون رو میبندیم یه برجستگی داریم دیگه روی چشممون، درسته؟ این به خاطر همون کره چشمه. من حالا خیلی عامیانه دارم بهتون توضیح میدم. یعنی زمانی که کره چشم میخواد برداشته شه، طرف باید انقدر ماهر باشه که بدون کره چشم چجوری جدا کنه از داخل کلن چشم که این شیپ و برجستگی چشم به هم نخوره، حتی وقتی که پلک بسته است. واضح بود که هر کسی این کار رو انجام داده تمرین خیلی زیادی توی برداشتن پلک چشم داشته. پزشک در ادامه وقتی داشت جسد رو بررسی میکرد به پلیسا توضیح میده که چقدر برداشتن چشم یک انسان، اونم بدون هیچ آسیبی، بدون رسوندن هیچ آسیبی، میتونه کار سختی باشه. قاتل میدونست که چطوری باید کره چشم رو جدا کنه. 6 تا ماهیچه اصلی هر چشم رو برش بده، سپس عصب بینایی رو که بریدنش اتفاقاً کار بسیار سختیه قطع کنه و همه این کارها رو بدون هیچ آسیب خارجی رسوندن به اندام، به چشم، به صورت انجام داده. درست مثل یک جراح ماهر. گفتیم به سرش هم شلیک شده بود دیگه، اما قاتل جوری به سر مری شلیک کرده بود که گلوله به چشمش نخوره، چشماش آسیب نبینه. توی خیلی از کیس ها ما بررسی کردیم وقتی به سر یک شخصی شلیک شده چشماش هم آسیب دیده. قاتل حواسش بود جوری شلیک کنه که چشمها به هیچ مشکلی نخورن. همینطور به خاطر نوع آسیبی که گلوله به جمجمه رسونده بود احتمال میدن که حدوداً قاتل 3 فوت فاصله داشت با مری. از موادی که گلوله به جا گذاشته بود توی جمجمه مری میفهمن که جنس گلوله از آلومینیوم بوده که جنس خیلی کامنی نیست، جنس خیلی به قول معروف حتی میشه گفت استانداردی نیست برای اینکه باهاش گلوله ساخته شه. علاوه بر تمام مدارکی که تا الان بررسی کردیم، چند تا تار مو و الیاف مصنوعی هم از روی بدن و لباس مری و همینطور صحنه جرم تونستن بردارن، اینا رو کالکت کردن تا حالا سر فرصت اگر که یک مظنونی داشتن باهاش تطابق بدن ببینن آیا همخونی داره یا نه. مهمترین بخش پرونده که خیلی برای بازپرس اون کیس، برای بقیه پلیس ها این کیس رو خیلی سخت میکرد این بودش که جسد همون جوری توی خیابون رها شده بود. یعنی محل وقوع قتل جای دیگه ای بود که پلیس ها هیچ ایده‌ای نداشتن کجا میتونه باشه. خب این خیلی کار پلیس ها رو سخت میکرد، نشون میداد که صحنه جرم کاملا تمیزه و
پلیس ها علنا نمیدونستن باید دنبال کی بگردن. این رو هم فراموش نکنیم، ما داریم راجع به دهه 90 صحبت میکنیم، یعنی تکنولوژی DNA به پیشرفتگی امروز نیست. به علاوه این که وقتی میرن با اطرافیان و محلی ها صحبت میکنن، متوجه میشن هیچ کسی یک شخص دیگر رو ندیده که در حال انداختن جسد مثلا روی زمین باشه یا رفت و آمد مشکوکی داشته باشه. محلی ها هیچ کدوم چیزی ندیده بودن، به هیچ کسی مشکوک نشده بودن. کیسی بود بدون اسلحه قاتل، بدون اثر انگشت قاتل و بدون دونستن انگیزه قاتل که اصلا چرا این قتل رو انجام داده. پس قرار بود چالش بزرگی باشه این کیس. اما پلیسا 2 چیز رو فهمیدن. یک این که هر کسی که قاتل بوده قطعاً از خود همون محلی ها بوده، تو همون اطراف زندگی میکرده. چرا؟ ببینید انقدر محله رو خوب میشناخته که میدونسته چه زمانی کی بیاد و یک جسد رو همجوری تو خیابون رها کنه و بره. ببینید شما تو خیابون دارید راه میرید، میخواید یه آشغال پفک بندازید رو زمین، 1001 جاتون رو نگاه میکنید این ور اون ور رو میبینید، استرس آدم میگیره. یا آشغال پفک آدم نمیتونه خیلی راحت همجوری رها کنه رو زمین، چه برسه به انداختن یک جسد. پس منطقه رو خیلی خوب میشناخته، میدونسته کی بیاد که هیچ کسی نتونه ببینتش و بعداً به عنوان شاهد شهادت بده. مورد دوم این بود که شخص قاتل مهارت پزشکی داشته، برای همین تونسته انقدر خوب و تمیز چشم مقتول رو در بیاره. پرونده این قتل هنوز داغ بود، پلیس ها دنبال مدرک بودن، اخبارش پخش شده بود و خب البته پلیس ها هیچ مظنونی هم نداشتن تا اینکه 2 ماه بعد قتل بعدی اتفاق میافته. 2 پسر نوجوان توی خیابون در حال گشتن و تفریح بودن که یک جسدی پیدا میکنن. جسد سوزن پیترسن 27 ساله. سوزن هم جسدش روی زمین افتاده بود، نیمه برهنه بود، تیشرت و سوتیانش رو داده بودن بالا، سینه هاش کاملا مشخص بود، کتک خورده بود و وضعیت جسدش انقدر بدجور بود که یکی از اون پسرای تینیجر قبل از اینکه پلیس بیاد رفت از توی خونهشون یه پتو آورد انداخت روی سوزن. گفتیم سوزن هم سکس ورکر بود، اما از همون منطقه بود، جزو یکی از زیباترین سکس ورکرهای رنگ با پوست سفید توی اون محله بود. حالا چرا من میگم یکی از زیباترین سفید پوست های اون محله؟ چون بیشتر سکس ورکرهایی که توی اون منطقه کار میکردن زنان رنگین پوست یا سیاه پوست بودن و زنان سفید پوست، در واقع سکس ورکرهای سفید پوست، در اقلیت بودن. با وجود این در اقلیت بودنه سوزن خیلی معروف بود، کلاینت زیاد داشت، مشتری زیاد داشت، مراجعه کننده داشت، مردهایی می اومدن که بهش پول میدادن تا سکس ازش خریداری کنن. سوزن 3 بار مورد اصابت گلوله قرار گرفته بود، بالای سرش، سینه چپش و یک نقطه خالی هم پشت سرش مشخص بود 3 بار. هیچ نشونه ای از مبارزه، رد خون توی صحنه جرم، رد پا یا رد لاستیک وجود نداشت. بدنش هیچ زخم دفاعی نداشت و مشخص بود انگار سوزن قبل از اینکه اصلا بفهمه قاتل میخواد بهش تیراندازی کنه به قتل رسیده بود. یه رد خیلی باریکی از لاستیک وجود داشت که نشون میداد قاتل طبیعتاً از ماشین استفاده کرده. حالا سوای احتمالی که خب خود پلیس میتونه بده که یه آدم نمیتونه مقتول رو بندازه، جسد رو بندازه روی کولش و تو خیابون راه بره، طبیعتاً خب از ماشین استفاده کرده. اما اون رد خیلی کوچیک لاستیکی که دیدن دیگه این شکشون رو به یقین تبدیل کرد. اما این رد لاستیک انقدر کوچیک بود، انقدر محو و کند بود که عملاً به درد پلیس ها نمیخورد. از روی اون رد لاستیک چیزی نمیشد دستگیرشون بشه. جسد سوزن هم توی همون منطقه دالاس جنوبی بود و به خاطر صحنه جرم تمیز کاملاً مشخص بود که قاتل سوزن رو جای دیگه‌ای به قتل رسونده و اومده اونجا رها کردتش. موردی که پلیس ها رو خیلی به وحشت انداخت زمانی بود که چشم‌های سوزن رو تو همون صحنه جرم بررسی کردن. دیدن بله، وقتی پلکش رو باز کردن سوزن هم کره چشم نداره.
سوزن سوای این که یک کارگر جنسی بود، سابقه مصرف مواد مخدر هم داشت و اتفاقاً به همون موتلی که چند دقیقه پیش گفتیم پاتوق خیلی از سکس ورکرها و خریداران مرد سکس بود، رفت و آمد میکرد. خیلی از مشتریاش اصلا توی همون موتل بودن، یعنی قرارش رو اون دیت لوکیشنش پلیسش تو همون موتل بود. پلیس حالا دیگه مطمئن شده بود که قتل قبلی و این قتل جدید به هم کانکتن. کار یک قاتل زنجیره‌ایه با عشق یا نفرت در هم پیچیده از کره چشم. چرا پلیس میگفت نفرت یا عشق راجع به کره چشم؟ چون ممکن بود قاتل یه شخصی باشه که به خاطر یه سری مسائل و دلایل از چشم و کره چشم تنفر پیدا کرده باشه و حالا افتاده به جون زنای بیگناه و در حال جدا کردن کره چشمشونه. یا قاتل میتونه یک شخصی باشه که یک فتیش عجیبی داشته باشه، مثلا خیلی علاقه‌مند باشه به کره چشم به وجد جنسی بیارتش، یا دوست داشته باشه کالکت کنه کره های چشم رو. جسد سوزن رو هم میبرن برای بررسی. پزشک معاینش میکنه و کانفرم میده که بله 3 گلوله خورده، اما خب گلوله‌ای وجود نداشت. وقتی که بررسی های بیشتر انجام میدن متوجه میشن بله این گلوله هایی که در واقع باهاش شلیک شده به سوزن از جنس آلومینیوم بوده، ولی این بار از فاصله خیلی نزدیک به سوزن شلیک شده بود. اگه خاطرتون باشه مری رو از دورتر شلیک کرده بودن دیگه. به علاوه این که مری با 1 گلوله کشته شده بود، اما به سوزن 3 بار شلیک شده بود. روی بدن سوزن هم یه سری مو و الیاف مصنوعی و اینا وجود داشت که پلیس کالکت کرد. اما بازم مثل کیس قبلی چیزی که خیلی برای پزشک عجیب بود و جلب توجه می‌کرد مدل برداشته شدن کره چشم بود. پلیس ها میگفتن قاتل هر کسی که هست یا یک پزشک ماهره، یعنی باید دنبال یک پزشک ماهری بگردن، یا یک شخصیه که حالا توی کادر پزشکی مشغول به کاره و خیلی چیزا رو یاد گرفته، یا یک شخصیه که سالیان ساله داره این برداشتن پلک رو، حداقل برداشتن پلک یا شاید جراحی‌های دیگه حتی تمرین میکنه. اما متاسفانه پلیس واقعا نمیتونست هیچ مظنونی پیدا کنه. برای همین هر دو کیس تبدیل میشن به کولد کیس. 1 سال میگذره تا اینکه قتل سوم اتفاق میفته. 19 مارس قربانی سوم رو پیدا میکنن. اوایل نصف شب بود، صبح خیلی خیلی زود بود که شرلی ویلیامز 46 ساله جسدش کنار جاده کشف شد. شرلی هم یک کارگر جنسی بود، بدنش کاملا برهنه بود، این بار نیمه برهنه نبود برخلاف 2 قربانی قبلی. جسدش توی همون محدوده افتاده شده بود، یک مقدار اونورتر. نزدیک جسد شرلی یه رسید پیدا کردن که تاریخش برای 29 جنوری 1991 بود، میشد 2 ماه قبل. اما رسیدی که مال 2 ماه پیش باشه و تو خیابون افتاده باشه، خب دیگه باید خیلی پاره پوره شده باشه، بارون میخوره، آفتاب میخوره، ماشین از روش رد میشه، آدم روش پا میذاره. این رسید خیلی ترتمیز بود. مشخص بودش که انگار تو جیب کسی مونده، حالا از دست کسی افتاده و احتمالش خیلی زیاد بود که رسید متعلق به قاتل باشه. اما مشکل این رسید این بود که رنگ و روش خیلی رفته بود و پلیس علنا نمیتونست بفهمه از کدوم مغازه خرید شده، این رسید متعلق به کدوم مغازه است. تمام اعداد و کلمات روی این رسید از بین رفته بود، کمرنگ شده بود و نمیشد چیز زیادی ازش فهمید. به جز رسید یه دونه کاندوم قرمز هم افتاده بود کنار جسد. دقیقاً کیس شرلی هم مثل هر دو کیس قبلی کره های چشمش برداشته شده بود و این جراحی که انجام شده بود روش به همون تمیزی هر دو کیس قبل بود. پلیس حالا الان باید خیلی سریعتر عمل میکرد. خیلی نیروهای پلیس نگران بودن، تمام انرژیشون رو گذاشته بودن که این قاتل دیوونه و سایکوپت رو پیدا کنن تا بیشتر از این جون انسانهای بیگناه، زنهای بیگناه رو نگرفته. جسد شرلی رو هم میبرن برای پزشکی قانونی. به شرلی هم 2 گلوله خورده بود. اولیش وارد گونه چپش شده بود و دومی هم توی یه قسمتی از جمجمش فرو رفته بود. اما همچنان قاتل خیلی حواسش بود که موقع شلیک گلوله ها به چشم شرلی
اصابت نکنن. مجدد رده هایی که از گلوله پیدا کردن فهمیدن جنسش آلومینیوم. ببینید همه چیه این 3 تا کیس تقریبا شبیه همه و خب پزشک مجدد در رابطه با چقدر تمیز برداشته شدن این کره چشم به نیروی پلیس توضیح میده. الان دیگه 100% پلیس ها مطمئن بودن که کار یک قاتل سریالیه. با فقدان شواهد و نبود هیچ گونه مظنونی پلیس 2 تا راه داشت. یا اینکه ول کنه، حالا انقدر قتل اتفاق بیفته که بالاخره یه جا قاتل سوتی بده، مثل خیلی از کیسایی که با هم بررسی کردیم، یا اینکه بره و با سکس ورکرها صحبت کنه. وقتی که قاتل شروع میکنه سکس ورکرها رو شکار کردن، توی اغلب کیس ها این نشون دهنده اینه که سکس ورکرها اطلاعاتی دارن، دیتیلز دارن، اما دلیلی که نمیرن به پلیس بگن اینه که یک، پلیس حرفشون رو جدی نمیگیره، 2 اینکه ممکنه خودشون به خاطر اعتیادی که دارن یا به خاطر سکس ورکر بودنشون دستگیر بشن. خب مگه دیوانن برن با پلیس صحبت کنن؟ پلیس خودش پیش قدم میشه و با سکس ورکرها شروع میکنه مصاحبه کردن. خب اوایلش اصلا همکاری نمیکردن، از پلیس میترسیدن، از پلیس خوششون نمیومد و مدام به پلیسا میگفتن شما هر وقت کارتون گیره و نمیدونید بعد چی کار کنید میایید سراغ ما، با ما مهربون میشید، کارتون که راه میافته دوباره شروع میکنید به دستگیر کردن ما. اما بعد از اینکه نیروهای پلیس بهشون توضیح دادن ببینید این قاتل پوینتش شما سکس ورکر هایید و اگر ما پیداش نکنیم جون خودتون بیشتر در خطره، بهتره که با ما همکاری کنید. ما هم قول میدیم در طول این همکاری و شهادت هایی که شما دارید میدید اصلا کار نداشته باشیم که شما سکس ورکر هستید یا درگیر اعتیادید. هیچ دستگیری قرار نیست صورت بگیره، یک کلابریشن 2 طرفه. خلاصه با این روش سکس ورکرها خیلی هاشون شروع میکنن همکاری کردن با پلیس. یکی از سکس ورکرها یه شهادتی به پلیس میده، میگه که من یک مشتری داشتم، یک مردی بود، وانت قرمز داشت و این آدم خیلی رفتار درستی نبود با من و همینطور با چند تا از سکس ورکرهای دیگه. خیلی خشن بود، خیلی بد رفتار بود. معمولا مشتری ها اینجوری نیستن. وقتی پلیس با چند نفر دیگه صحبت میکنه اونا هم به همین مرد اشاره میکنن. اسمش رو نمیدونستن چون خب خیلی وقتا مردا وقتی میخوان برن سکس بخرن، چون این کار رو دارن یواشکی انجام میدن و اکثر مواقع حتی میبینید متأهل هستن، علاقه ندارن که هویت واقعیشون رو بیان کنن یا حتی اگرم بگن اسمشون رو الکی میگن. واسه همین اینا اسمی نداشتن به پلیس بدن، اما همه‌شون اشاره کردن که این آقا یک وانت قرمزی داشت و اتفاقاً خیلی با خشونت رفتار کرده بود باهاشون. حتی خیلیاشون گفتن که اونجوری نبود یه بار 2 بار بیاد، جزو مشتریهای دائم توی این منطقه حساب میشد. حالا اینجا یک اتفاق جالبی هم افتاده بود که به خاطر کمکاری پلیس نادیده گرفته شده بود. موقعی که قتل اول و دوم پیش اومده بود، یکی از این سکس ورکرها رفته بود اداره پلیس و یک گزارشی پر کرده بود در رابطه با همین پرونده. گفته بودش که یک شکایتی دارم و خب شاید اصلا این شکایت مربوط به همین 2 تا قتلی باشه که اتفاق افتاده. اما پلیس اصلا به این خانم اهمیت نداده بود. اولین دلیل به خاطر اینکه خب این خانم سکس ورکر بود. اگر از پرونده های قدیمتر با من همراه باشید خاطرتون هست ما گفتیم که پلیس توی دهه 70 و 80 و 90 و حالا حتی به قبلتر اصلا شهادت افراد سکس ورکر رو حساب نمی کرد که همین هم یک اشتباه خیلی بزرگ بود، چون خیلی وقتا داشتن واقعا درست میگفتن فقط به خاطر اینکه اون شخص یک سکس ورکره. مورد بعدی این که این خانوم درگیر اعتیاد بود و از همه مهمتر چندین و چند بار دروغ گفته بود به پلیسا. چند بار دستگیرش کرده بودن، هر بار در طی دستگیری دروغ گفته بود و این زن رو به اسم یک آدم دروغگو میشناختن. از سر برودرواسی این که حالا دیگه اومده یه شهادتی میخواد پر کنه یا یه کامپلینی میخواد انجام بده توی پلیس استیشن، گفته بودن باشه بیا بگو بنویس امضا کن برو، اما عملا جدی نگرفته بودن. حالا این خانم چی گفته بود؟ این خانم
بعد از قتل دوم که اتفاق افتاده بود یه مشتری اومده بود پیشش که اتفاقا این آقا یک وانت قرمز داشت، تقاضای سکس داشت، میخواست در ازای سکس پول پرداخت کنه و خب من میگم این خانوم به خاطر اینکه اسمش رو توی منابع ذکر نکردن، این خانوم هم سوار وانتش میشه، بهش میگه که میخوایم بریم مزرعه‌ای که من دارم یه ذره مثلا دورتر از اون منطقه بود، یک مزرعه خیلی کوچیکی. میرن توی اون مزرعه، اما موقعی که زمان سکس میرسه این آقا با خشونت شروع میکنه رفتار کردن، خشونت خیلی بیش از حدی انجام میده و خب این جزء قرارداد نیست. یعنی شما حتی اگر که میخواید با یک سکس ورکری سکس خشن داشته باشید باید از قبلش باهاش هماهنگ کنید، شاید اون سکس ورکر نخواد اون نوع سکس رو داشته باشه. به هر حال این آقا شروع میکنه خشونت بیش از حد نشون دادن، این خانم خیلی میترسه و موفق میشه از دستش فرار میکنه، اما خب این مسافت رو با ماشین اومده بودن دیگه، نمیتونست کل راه رو پیاده فرار کنه، مسیر طولانی بود، به علاوه اینکه این آدم میتونست خیلی راحت سوار ماشینش رو بیاد دنبالش. بودو میرسه به اولین خونه‌ای که اون اطراف بود. در اون خونه رو میزنه، یک آقای دیگه‌ای در رو باز میکنه و به اون آقا میگه که خواهش میکنم به من کمک کن، به من پناه بده توی خونت، یه آدمی دنبال منه میخواد به من آسیب برسونه. و این خانم توی شهادتش ذکر کرده بود که من وقتی رفتم وارد خونه این آدم شدم، چند دقیقه بعد همون مرد اولیه اومد توی همین خونه و اصلا این دو نفر هم رو میشناختن و هر دو نفر ریختن سر من، به من تجاوز کردن، اما خوشبختانه من تونستم فرار کنم و موفق نشدن که بلای بیشتری سر من بیارن، مثلا منو به قتل برسونن. این شهادت رو داده بود این خانوم، اما پلیس اصلاً اهمیت نداده بود. پلیس که دوباره داشت تمام مدارک رو بررسی میکرد با خیال اینکه خب شاید ما چیزی رو جا انداختیم، میرسن به شهادت این خانوم و میبینن اتفاقاً یک اسم هم توی این گزارش آورده شده. اون لوکیشن، اون خونه به اسم یک مردی بود به نام چارلز آلبرایت. البته چارلز مالک اون خونه نبود، مالک اون خونه مثل اینکه همون آقای دومی بود که این خانم دیده بودش. چارلز اجاره کرده بود این خونه رو. پلیس الان یه اسم داشت، یک لوکیشن داشت و اتفاقاً این لوکیشن، این خونه هم نزدیک به لوکیشن هر سه قتل بود. در ادامه گفتگوهای بیشتر پلیس با سکس ورکرها، پلیس شهادت‌های جالبتری میشنوه. یکی از روسبی‌ها به یک آقایی اشاره میکنه و میگه که من چندین ماه پیش با یک آقایی آشنا شدم، اون هم از مشتری‌های سکس بود، میخواست سکس از من بخره و اتفاقا مرد خیلی محترمی بود، مرد نایسی بود، رفتار آرومی داشت، اما دلیلی که اسمش، در واقع اسم که نه، تصویرش توی ذهن من مونده و من الان دارم به شما این رو گزارش میدم، میزان علاقهش به چشم بود. میگه علاقه خیلی زیادی به چشم داشت، برای همین من این توی ذهنم مونده و الان دارم به شما میگم. خب چون فهمیدم که قتل‌های قبلی هم همه یه چیزی که خیلی توشون کامن هست اینه که کره چشمشون برداشته شده. این خانم در ادامه میگه برخلاف تمام مشتریهای من که مثلا شاید سینه های من، باسن من، نمیدونم، یا حالا حتی بعضی از مشتری‌ها فتیش پا داشتن، لبای من، بقیه اندام بدن من میتونست تحریکشون کنه، این آدم با چشم تحریک میشد و تمام مدت داشت از چشمای من صحبت میکرد، تمام مدت میگفتش که من عاشق چشم خانومام. خب چیز عجیبی بود، من اینو لازم دونستم که گزارش بدم. پلیس در ادامه ازش میپرسه که تو با این آدم وارد سکس هم شدی؟ سکس داشتین با هم؟ میگه آره. میگه تو کدوم لوکیشن؟ این خانم میگه من دقیقاً آدرس خونه‌ش رو یادم نیست چون خودش منو رسوند، پیکاپ و دراپ هم پای خودش بود، اما یادمه وقتی که رفتم تو محیط خونه‌اش یه حالت زیر شیروانی بود و یه عالمه تیغه های عجیب داشت، چاقو و تیغه های عجیب داشت که من وقتی ازش پرسیدم که
این تیغه ها و چاقوها برای چی توی خونه تو؟ خب یه ذره ترسیده بودم که دیده بودمش. این بهم گفت من کار تاکسیدرمی انجام میدم و برای همین این لوازم رو دارم. بعد از این همه گشتن الان یک آدرس خونه داشتن، یک اسم داشتن و چی از این بهتر؟ پلیسی که 1.5 سال دنبال مظنون بود و حتی به یک نفر نتونسته بود شک بکنه، یک نفر هم به عنوان مظنون نیاورده بود وسط، الان یه مظنونی داشت. اسمش رو چک میکنن و میبینن بله اتفاقا سابقه جنایی هم داشته. از طریق همون سابقه جنایی که قبلا براش ثبت شده بود یه عکس هم از این آدم پیدا میکنن. پلیس ها نمیخواستن هیچ فرصتی رو از دست بدن. نیمه شب میرن به محل اقامتش و چارلز آلبرایت رو دستگیر میکنن. 2 از مامورای پلیس بعدن یه چیزی میگن اون موقعی که ما داشتیم چارلز رو سوار ماشین میکردیم که ببریم به پلیس استیشن، چارلز یه چیز عجیبی میگه boy I really fucked up this time. یعنی پسر این بار واقعا خراب کردم، واقعا گند زدم. قبل از اینکه بریم داخل اتاق بازجویی بریم ببینیم مثلا چارلز تنها مظنون این کیس کی هست. میخوایم برگردیم به چندین سال قبل، سال 1930. یک زن و شوهری بودن به نام دیل و فرد. دیل اسم خانومه بود، فرد اسم آقاه. این زن و شوهر زندگی خیلی نرمالی داشتن و وقتی میگم نرمال یعنی بیش از حد نرمال، اینقدر معمولی که دیگه براشون خسته کننده شده بود. تصمیم میگیرن یک تغییری توی زندگیشون به وجود بیارن، زندگیشون از این روزمرگی و خسته کننده بودن در بیاد. این تغییر توی زندگیشون چی بود؟ آوردن یک کودک جدید. سال 1933 هم میرن به یک پرورشگاهی و یک نوزادی که فقط 3 هفتش بود به نام چارلز رو به فرزندی قبول میکنن. من خیلی تحقیق کردم که ببینم برای چی دل و فرد نمیخواستن که خودشون بچه دارشن و تصمیم میگیرن برن از پرورشگاه یک بچه رو بیارن. توی منابع هیچ کدوم دلیلش رو ذکر نکرده بودن. به هر حال فقط 2 حالت داره، یا اینکه یک مشکلی داشتن و نمیتونستن خودشون بچه دارشن، یا توی اون زمان از شعور بالایی برخوردار بودن و پیش خودشون میگفتن وقتی این همه بچه وجود داره که توی پرورشگاه ها هستن، توی مراکزی هستن که پدر و مادر ندارن و نیاز به یک خونه و خانواده دارن، ما برای چی خودمون بچه دارشیم؟ خب میریم اونها رو، یکی از اون بچه ها رو به سرپرستی قبول میکنیم. فرد پدر خانواده نقش خیلی پررنگی کلا توی زندگی چارلز نداشت. سرش به زندگی خودش بود، کار میکرد، میومد میرفت و کلا در طول کیس هم خیلی ازش قرار نیست صحبت شه. اما برعکس دل نقش پررنگ و مهمی توی تربیت چارلز داشت. دل معلم بود. از این معلمای خیلی سختگیرم بود. یک کم اطلاعات در رابطه با پدر و مادر واقعی، پدر و مادر خونی در واقع چارلز بهتون بدم. مادر خونی چارلز یک دانشجوی خیلی باهوش حقوق بود که توی سن 16 سالگی عاشق یکی از همکلاسی‌هاش میشه. تو همون سن 16 سالگی با هم فرار میکنن و متاسفانه توی سن کم میفهمه که باردار شده. بعد از اینکه این بارداری رو به اون پسری که با هم فرار کرده بودن اطلاع میده، اون پسر خیلی ناراحت میشه و میگه من اصلا دلم نمیخواد که الان که تازه زندگیمون رو شروع کردیم و صفرم هستیم یه بچه بزرگ کنیم. مادر چارلز رو مجبور میکنه که چارلز رو از بین ببره، در واقع سقط جنین انجام بده، اما مادرش این کار رو نمیکنه. بینشون درگیری به وجود میاد و در ادامه این درگیری اون پسر مادرش رو رها میکنه، در واقع پدر اصلیش مادرش رو رها میکنه. مادرش چارلز رو به دنیا میاره، اما از اونجایی که خب خودش خیلی سنش کم بود، فرار کرده بود، هیچ شغلی نداشت و نمیتونست حتی هزینه‌های خودش رو تامین کنه، چه برسه به یک نوزاد تازه متولد شده، تصمیم میگیره چارلز رو بذاره برای فرزندخوندگی به امید اینکه یک خانواده بهتر با موقعیت اجتماعی و مالی بهتر بیان چارلز رو به فرزندی قبول کنن و آیندهش تو دستهای اشخاص بهتری باشه. برگردیم به شخصیت دل. ببینید دل خیلی ذوق و شوق داشت که یه بچه توی زندگیش داشته باشه.
و تمام مدت هم امیدوار بود بتونه یک مادر موفق باشه، یک مادر نمونه باشه. اما یک چیزی رو باید در نظر گرفت. دل هیچ تجربه و اکسپریانسی در رابطه با بچه نگه داشتن، بزرگ کردن یک کودک نداشت. خب الان هم دیگه علم به ما ثابت کرده این تفکر که غریزه مادری و نمیدونم بچه به دنیا بیاری خودت همه چیزو میفهمی خیلی غلطه و ما توی کیس های مخصوصا جنایی گذشته شاهد این موضوع بودیم. خانوم ها و آقایونی که بچه دار شدن در کنار اینکه هیچ آمادگی برای بچه داری نداشتن، معمولاً به مراتب تعداد خرابکاری هاشون و بخوام بگم گند زدن به آینده اون بچه خیلی بیشتر بوده از افرادی که خودشونو آماده کردن برای بچه داشتن. اینجوری نیستش که آدم بعد از اینکه بچه به دنیا بیاره یهو مهارت و نالج هم باهاش به دنیا بیاره. دل هم اصلا تجربه این نداشت. اون زمان هم مثل الان نبود که حالا شما اگه یه چیزو بلد نیستی در رابطه با نگه داشتن کودک انسان، در رابطه با نگه داشتن کودک 4 پات پتت، بری گوگل کنی یا یک عالمه کتاب محتوا در دسترس باشه. اینجوری نبود. دور و برشون هم خیلی دوست و رفیقی نداشتن که حالا بگی مثلا خب خانواده‌ام کمک میگیرم، از دوستام کمک میگیرم. برای همین این مادر کامل بودن براش تبدیل شد به یک وسواس. شروع کرد به بیش از حد محافظت کردن از چارلز در همه موارد و خب ما میدونیم هر چیزی از حدش بگذره گندش یه جا در میاد. کودکی چارلز برای من واقعا کودکی عجیبی بود. ما کیس جنایی زیاد بررسی کردیم و توی خیلی از کیس ها به کودکی قاتل ها یا مقتولین پرداختیم. اما موضوع اینه بچگی چارلز برای من جزو اون کودکی های واقعا عجیب بود. توی تمام کیس ها ما دیدیم یا افراد خانواده خوبی دارن یا خانواده بدی دارن. خب اما چارلز اینجوری بودش که رفتار مادرش دل یه وقتا عالی بود یه وقتا افتضاح بود. یعنی کودکیش میکسی از عشق و نفرت مادرشه که حالا الان میخوام براتون تعریف کنم. مثلا رفته بود وقتی که چارلز هنوز خیلی کوچیک بود، نوزاد بود و شیر میخورد، رفته بود یه بز آورده بود و بز رو توی حیاط خونه نگه میداشت که از شیر این بز برای چارلز بدوشه بده بهش. خب من نمیدونم، من به نظرم این بخش عجیب اومد. من مادر نیستم، قطعا دوستانی مخاطب دارم الان که مادر هستن و میتونن به من بگن آیا این بخش عجیب نیست؟ اونم زمانی که شما میتونی بری و به 1000 تا روش مختلف حالا شیر برای بچت تهیه کنی در حالی که نمیتونی از سینه خودت به بچت شیر بدی. اما بر من خیلی این بخشش عجیب بود. انقدر به نظرم وسواس داشت که رفته بود یک بزی رو توی حیاط بسته بود که از شیر اون به چارلز بده. از طرف دیگه یکی از کارهای خیلی عجیبی که میکرد، ترس خیلی بزرگی داشت راجع به این که چارلز به فلج اطفال مبتلا شه. برای همین روزی چند بار چارلز رو حموم میکرد. روزی چند بار میبردش حموم و این شستشوها واقعا اذیت کننده بود واسه چارلز. چند تا کیس دیگه هم با هم قبلا بررسی کردیم که توی اونا خانواده هاشون وسواسی داشتن که زیاد حمومشون میکردن یا حموم کردناشون پروسه خیلی لذت بخشی نبود برای اون کودکان، اذیت کننده بود و من نمیخوام بگم بد حموم کردن یا وسواس توی تمیزی باعث میشه که آدم در آینده جنایتکار شه. اصلا منظورم اینه که دارم تمام وسواس ها و ابعاد ریز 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 کوچولو کوچولو دارکی که وجود داره اونها رو برای شما بیان میکنم. ترس دل از مبتلا شدن چارلز به فلج اطفال همینجا تموم نمیشه. انقدر از این موضوع میترسید که یه بار دست چارلز رو میگیره در حالی که چارلز کمتر از 2-3 سال سن داشت، میبرتش به یک بیمارستانی. این بیمارستان مخصوص کودک هایی بود که دچار فلج اطفال شدن و اونجا بستریان تا حالا اگر که خوب شن. چارلز رو میبره اونجا و دونه دونه اون بچه ها رو نشونش میده در حالی که چارلز خیلی سنش کمه. بهش میگه ببین اینا رو میبینی؟ اینا حموم نکردن، حرف خانواده هاشون رو گوش ندادن و بهداشتشون رو رعایت نکردن، برای همین مبتلا شدن به فلج اطفال. ببین چقدر حال روزشون خرابه. اگر که برید
توی حیاط بازی کنی، به پیپی سگ دست بزنی و اون چند باری که در طول روز من میخوام حمومت کنم نذاری، میای پیش اینا، حال روزت مثل اینا میشه. خب این خیلی ترسناکه برای یک کودک. میتونه این کار تاثیر خیلی بد و منفی تو ذهن یک بچه بذاره. یکی دیگه از کارهای خیلی عجیبی که میکنه، چارلز همچنان خردسال حساب میشد و باز خودش یه گوشه نشسته بود داشت متر میجوید. این مترا دیدین؟ متر قدیمی ها چه شکلی بودن؟ اون داشت باش بازی میکرد و میجویدش. دل میاد میبینه این خیلی حساس بود روی این که چارلز اصلا اشیا رو تو دهنش نکنه، نجوه، که خب یه چیز خیلی معمولیه، بچه ها خیلی این کار رو میکنن، من توی ویدیوها دیدم. میاد مچ چارلز رو میگیره در حال جویدن متر و فکر میکنید تنبیهش چی بود؟ یه صبح تا شب چارلز رو میذاره توی یک اتاق بسیار تاریک. خیلی وقتا لباسای دخترونه تن چارلز میکرد، براش عروسک میخرید، اصرار میکردش که تو کاش یک دختر بودی. نمیدونم خب برای چی از پرورشگاه یک پسر رو به سرپرستی گرفتید، یک دختر رو به سرپرستی میگرفتید؟ میدونید دیگه مثل بارداری نیستش که آدم بگه من نمیتونم 100% مطمئن باشم که چه جنسیتی رو به دنیا میارم. خب یک دختر رو به سرپرستی میگرفتید. anyway این وسواس‌های دل خیلی زیاد بود و واقعا هم اثر عوضی بودنش نبود، اثر این نبود که چارلز رو دوست نداشته باشه، عاشق چارلز بود، اما انقدر اصرار داشت که من باید مادر نمونه‌ای باشم که از اون ور بوم افتاده بود. یعنی دیگه کارهاش افراطی شده بود و رفتارش تو قالب تربیت فرزند نمونده بود، رفته بود تو بعد سوء استفاده از یک کودک. جوری شده بود که چارلز اگر غذاش رو درست نمیخورد، اون سهم روزانه شیر بزش رو نمیخورد، علنا تنبیهش میکرد. این تنبیه ها کتک زدن نبود، هیچ وقت کتکش نمیزد، بیشتر تنبیه روانی بود. مثلا میگم یه جا میبستش یا حرفهای زننده بهش میزد، نه فوش اما حرفهای کوبنده بگم بهتره. مثلا چارلز خیلی از خوابیدنهای بعد از ظهر متنفر بود. ما اینو زیاد توی بچه ها دیدیم. من خودم یادم بچه بودم یه وقتا اگه صبح زود بیدار میشدم و دیگه رو به ظهر که میرفت چشام اینجوری سنگین میشد، مامانم بهم میگفت بابا نیم ساعت یه چرت بزن. انگار دنیا میخواست رو سرم خراب شه، انگار که حالا من مثلا میخوام برم چی کار بکنم، پاشم برم تو ناسا کار کنم و این نیم ساعت چرت بعد از ظهر که بزنم از کارم عقب میافتم. هممون اینجوری بودیم، بچه‌هامون اینجوری بودن، دیدیم این چیزا رو. چارلز هم مثل خیلی از بچه‌های دیگه از خوابای بعد از ظهر خیلی خوشش نمیومد گاهی و اونطوری نبودش که دل بهش بگه باشو که حالا دوست نداری نخواب. اصلا دوست نداری نخواب تو کارش نبود. چارلز رو به زور مینداخت توی اتاق، درو میبست و میگفت باید بخوابی. من مثلا هر 5 دقیقه بار چکش میکرد. بعد یه بالکنی اونجا توی اتاق بود، بعضی وقتا چارلز فرار میکرد از اون بالکن میرفت بیرون. این شده بود که اگر دیگه نمیخوابید دل میبستش به تخت، دست و پاشو میبست به تخت و میگفت هر وقت که خوابت برد میام دست و پاتو باز میکنم. خب خیلی بده دیگه شما دست و پاتو ببندن به تخت برای اینکه به زور بگیرید بخوابید. اینا همه میتونه تاثیرات خیلی خیلی بدی روی یک کودک داشته باشه و باعث بشه که بچه با یه سری وسواس‌های عجیب غریب توی زندگی رشد کنه. اما تا الان ما جنبه‌های منفی تربیت دل رو با هم بررسی کردیم. دل جنبه‌های مثبت هم داشت توی تربیتش، مخصوصاً وقتی که چارلز دیگه سنش هی داشت میرفت بالاتر. مثلا اینکه خیلی چیزها رو توی روابط با جنس مخالف به چارلز یاد داده بود. اول از همه اینکه خیلی بهش تاکید میکرد به زنها باید احترام بذاری، زنها مورد احترامن، یا چه جوری باید آداب معاشرت داشته باشه برای اینکه بره با یک دختری سر دیت. حتی مسائل آموزش جنسی رو هم خیلی زود برای چارلز شروع کرد. خیلی زود که خب مثلا وقتی که چارلز
12-13 سالش بود. توی اون زمان یه مقدار این سن پایین‌تر بود. الان بچه‌ها از 6-7 سالگی توی مدارس، حالا ایران نه ولی جاهای دیگه، روش تولید مثل و اینها رو یاد میگیرن. اون زمان خب ذره این رنج سنی ها فرق میکرد توی این چیزا. به نسبت بچه‌های اون زمان دل زودتر بهش یاد داده بود، ولی متاسفانه از یه جایی به بعد باز توی این موضوع هم افراط به خرج میده. خب این خیلی خوبه که آدم مرز سنتی توی خونواده‌اش نداشته باشه. دل اما تو همینجا نگه نمیداره، شروع میکنه راجع به مدل‌های سکسی که با همسرش فرد، پدر چارلز دارن، راجع به اونا هم شروع میکنه به چارلز توضیح دادن. خب این دیگه خوشایند نیست. یعنی حتی علم حالا روانشناسی یا خیلی از دکترهایی که در رابطه با مسائل جنسی با خانواده ها صحبت میکنن میگن که خوب نیست اگر کودکان صدای سکس پدر مادرها رو بشنون، سکس پدر مادرشون رو ببینن، یا حالا اگر صدا رو نشنیدن و ندیدن تو بیای خودت واسش تعریف کنی که مثلا با همسرت چجوری سکس میکنه. خب این چیز خوشایندی نیست، میتونه تاثیرات خیلی مخربی داشته باشه. متاسفانه از اونجایی که دل نمیتونست هیچ چیز رو تو حد وسط نگه داره، تو این مورد هم افراط‌ها شروع شد و بی‌پرده خیلی مسائل جنسی که با همسرش داشت، حتی مثل اینکه گاهی اوقات میل به داشتن سکس خشن داشتن، اینا رو خیلی راحت برای چارلز تعریف میکرد. اما خب خیلی هم حامی چارلز بود توی ارتباطش با دخترهای دیگه. میگم هر جا که یه باگی داشت کمکش میکرد، بهش یاد میداد که تو مثلا توی جامعه چه جوری باید یک خانم رو تریت کنی، چه جوری با یک خانم رفتار کنی. گفتیم دل خودش معلم بود دیگه. بعد از اینکه چارلز رو به سرپرستی قبول میکنن، شغلش رو میذاره کنار و تصمیم میگیره بمونه خونه تا چارلز رو تربیت کنه. خب این به این معناست که وقتی چارلز به دوران مدرسه رسیده خیلی دل میخواد سختگیری به خرج بده و این کارو هم میکنه. خیلی سختگیر بود برای چارلز اینکه به موقع سر کلاساش حاضر شه، نمره های عالی بگیره، رفتارش با معلما خوب باشه، انضباطش پرفکت باشه. یعنی چارلز یه ناظم و معلم و مدیر و اینا توی مدرسه داشت، یه سری همینها رو توسط مادرش باز توی خونه داشت. حالا الان میخوام راجع به 11 سالگی چارلز براتون یه سری چیزا رو تعریف کنم. چارلز وقتی 11 سالش میشه، مادرش از طریق یه دونه از این دوره هایی که توی حالا روزنامه و مجله و اینا خونده بود، چارلز رو ثبت نام میکنه توی مدرسه تاکسیدرمی که این مدرسه توسط یک پروفسور این درس‌های تاکسیدرمی تدریس میشد. اینجوری میشه که چارلز با دنیای تاکسیدرمی آشنا میشه. درساش رو خیلی خوب مطالعه میکرد، نمره‌هاش عالی بود و کارهای عملیش هم بی‌نظیر بود. دل هم خیلی ساپورتش میکرد. چی بهتر از این، با میل و علاقه بچهش رو نوشته مدرسه تاکسیدرمی و میبینه چارلز هم خیلی نمره‌های خوبی داره کسب میکنه، پس حالا هر لوازمی هم که نیاز داره برای پیشرفتش توی این رشته فراهم میکنه. اما یه مشکلی وجود داشت. وقتی به اون قسمتی میرسن که دل باید میرفت چشمهای الکی، چشمهای مصنوعی برای چارلز تهیه میکرد، چشمهای مصنوعی که به عنوان چشم پرنده یا حیوانات کوچیک استفاده شه، بتونه این حیوانات و پرنده ها رو واقعی جلوه بده، دل کنار کشید، گفت من این چشما رو نمیتونم برات بخرم و به جای خرید این چشما از دکمه استفاده میکرد. به چارلز دکمه داد، یه سری دکمه های تیره، گفت توی کارهایی که داری میکنی، توی کارهای دستی از این دکمه ها استفاده کن، من نمیتونم برای چشمای مخصوص تاکسیدرمیست رو بخرم. البته بگم دلیل مادرش این بودش که در اون زمان، من حالا الان رو نمیدونم، من کلن به تاکسیدرمی هم هیچ علاقه‌ای ندارم، اطلاعاتی در رابطه باهاش ندارم، اما اون زمان چشمای تاکسیدرمیست بسیار گرون بود، دل نمیخواست انقدر پول بده. خب چارلز میدید تمام اطرافیان و همکلاسی و دور و بریاش چشمای خیلی قشنگی روی حیوانایی که دارن درست میکنن استفاده میکنن، اما خودش باید دکمه بذاره به جاشون. این برای چارلز اصلا خوشایند نبود. ممنوعیت استفاده از چشم رو به خاطر داشته باشید، بهش میرسیم سر فرصت.
یک مقدار باز بزنیم جلو، برسیم به نوجوانی چارلز. الان چارلز نوجوان شده، وضعیت درسش همونجوری خوبه و اولین تفنگش رو دل براش میخره. با این تفنگ چی کار میکرد؟ میرفت حیوانای کوچیک رو مثلا مثل سنجاب، مثل خرگوش شکار میکرد و میآورد که دیگه تاکسیدرمیست شن. اما چارلز قرار نبود همینجوری دوران نوجوانیشو عالی ببره داخل جوانی و دیگه حالا به جلو. تو همون دوران نوجوانی خلافهای کوچیک کوچیکش رو شروع میکنه. وقتی که 13 سالش بود تقریبا میشه گفتش دزد ماهری بود. چندین و چند بار به خاطر دزدیدن چیزای کوچیک مادرش رو خواسته بودن، به خودش اخطار داده بودن. چندین و چند بار به خاطر کتککاری و ضرب و شتم توی مدرسه مادرش رو خواسته بودن. حتی توی سن 17 سالگی یه کار خیلی بدتری میکنه. به جرم سرقت تعدادی اسلحه و $380 پول نقد علنا مجرم شناخته شد. $380 هم برای اون زمان پول کمی نبود. به 2 سال حبس محکوم شد، اما از این 2 سال 6 ماهش رو توی زندان سپری کرد. بعد از 6 ماه به خاطر اینکه رفتار خوبی از خودش نشون داده اومد بیرون. دل همچنان کمک چارلز میکرد، همچنان حامیش بود، پشتش بود، کمکش کرد که بتونه بالاخره از دبیرستان فارغ التحصیل شه. خب 6 ماه افتاده بود زندان دیگه، از درس افتاده بود عقب و حتی توی دانشگاه ثبت نام کنه. دوران دبیرستانش هم از ابتدا اینجوری نبود که مثلا با بقیه خیلی دعوا کنه و اینا. از اوایل خیلی نرمال بود. مثلا اینکه جزو دانش آموزای خیلی خوب حساب میشد. البته خیلی شیطون بود، اما درسش هم خیلی عالی بود. نمره های خیلی خوبی میگرفت. خب میگفتن اوکی درسته شیطونه اما نمره هاش خوبه. این یه ذره این دوتا هم خنثی میکردن. در طی دوران دبیرستانش محبوب بود، دوست زیاد داشت، توی کلاب های مختلف دبیرستان شرکت میکرد. یهو تغییر رفتار میده، دزدی های کوچیک کوچیک شروع میکنه، با همکلاسیاش خیلی دعوا میکنه و دیگه دزدی که الان براتون تعریف کردم باعث شد که 6 ماه بیفته زندان. این رو در نظر داشته باشید. چارلز خیلی باهوش بود و از این هوش زیادش از همون دوران دبیرستان به جای اینکه برای حالا سری کارهای مفید استفاده کنه، از این به اصطلاح درخشش استثنائیش، برای انجام کارهای خلاف استفاده میکرد. مثلا توی یکی از چیزایی که خیلی ماهر بود جعل مدرک بود. حتی خیلی وقتا اگر حوصله نداشت درسی رو بخونه و نمره بدی توی اون درس کسب میکرد، میرفت و نمرش رو امضای معلمش رو، امضای والدینش رو، هر چیزی که لازم بود و جعل میکرد و خب هیچکس هم نمیفهمید. گفتیم با کمک مادرش رفت دانشگاه دیگه. در رشته پری مدیکال مشغول درس خوندن شد. من نمیدونم معادل پری مدیکال چی میشه معادل رشتهش به زبان فارسی. اگر میدونید برای من بنویسید. توی دوران دانشگاه هم از همون اوایلش دانشجوی خیلی فعالی بود. توی کلاب هایی که در دانشگاهشون موجود بود اونجاها هم خیلی فعالیت میکرد، ثبت نام میکرد. حالا این کلاب های سریاشون مربوط به موسیقی بود، کلاب های ورزشی بود. اما از اونجایی که عادت کرده بود قانون شکن باشه، عادت کرده بود که همش یک هیجانی، یک خلافی رو به عنوان هیجان توی زندگیش داشته باشه، از همون ابتدا شروع میکنه به جعل کردن امضا برای درسهاش، برای گرفتن مدرک تحصیلیش، حتی جوری که دانشگاه رو ول میکنه و مدرک بچلر و مسترش رو که همون لیسانس و فوق لیسانس میشه برای خودش جعل میکنه. حتی سابقه کاری برای خودش درست میکرد، جعل میکرد، میرفت جاهای دیگه به دروغ این سابقه کاری رو نشون میداد. خب مدارک تحصیلیش هم که همه جعلی بود. چندین و چند بار هم جاهای مختلفی که رفته بود با جعل مدرک کاری به دست بیاره متوجه شده بودن که خب این جعل مدرک انجام داده و اخراجش کرده بودن. اما هیچ کدوم از این مراکز، شرکت ها، حالا هر جایی که چارلز رفته بود اقدام کرده بود، ازش شکایت نکرده بودن. برای همین خیلی راحت اگر جای اخراج میشد دوباره میرفت یه چیزی جعل میکرد، حالا یه کمپانی دیگه، یه مغازه دیگه، و دوباره اپلای میکرد برای کار با مدارک جعلی. حتی یه بار به عنوان
معلم یه جا مشغول به کار میشه، مدرک جعل کرده بود مشغول به کار میشه، 1 سال هم کار میکنه، بعد 1 سال میفهمن که این آدم دروغ گفته، اصلا رشتهش این نبوده، اصلا مدارک تحصیلیش این نیست و خب اخراجش میکنن، اما باز اونا هم ازش شکایت نمیکنن. سال 81 مادرش دل از دنیا میره و مرگ مادرش ضربه تقریبا شدیدی برای چارلز بود، چون با هیچ کس اندازه مادرش صمیمی نبود. درست دایره دوستا و آشنا و رفیق زیاد داشت، اما خب با وجود سختگیری هایی که مادرش از ابتدا برای تربیت این بچه داشت، مادرش رو خیلی دوست داشت. همون اوایل که مادرش از دنیا رفته بود و تازه مراسم خاکسپاری تموم شده بود، خب اقوام می اومدن بهش سر بزنن، تسلیت بگن، ادای احترام کنن. یکی از اینها یک دختر 9 ساله‌ای داشت که چارلز به این دختر 9 ساله تعرض میکنه. این دختر رو مورد آزار جنسی قرار میده. ببینید علنا توی منابع من ننوشته بودن که تجاوز میکنه، معادل فارسیش میشه همون تعرض و آزار جنسی، اما بیشتر از اینم اشاره نکرده بودن، انگار که اون خانواده نمیخواستن بیشتر از این موضوع باشه. مشخص نیست که اون تعرض جنسی، اون آزار جنسی چی بود. خب البته که یک کودک 9 ساله هم بحثش الان هست و خیلی وقتها دیتیلز رو، چون شخص قربانی سنش کمه، خیلی پابلیک نمی کنن، چون معتقدن که اون هنوز خیلی کودکه و میتونه یک آینده و زندگی شروع دوباره‌ای داشته باشه، نباید خیلی اسمش سر زبونا بیفته. توی کیس های نادری معمولاً قربانی هایی که کودک هستن و از دست قتل، تجاوز، تعرض فرار میکنن اسمشون ذکر میشه. به هر حال خانواده این دختر از چارلز شکایت میکنن، پاش هم به دادگاه باز میشه اما اعلام بیگناهی میکنه. در نهایت بهش آزادی مشروط میدن. خیلی عجیبه. اصلا کسایی که به کودکان آزار میرسونن و ول میشن تو جامعه، اینا رو من نمیتونم بفهمم که اون قاضی، اون پلیس، اون هر کسی که داره این حکم ها رو میده چطور وجدانشون راحته. میدونید یه کسی که به حیوانات و کودکان آزار میرسونه جزو خطرناکترین مردها میتونن باشن اینجور افراد، واقعا از نظر من. به هر حال بهش آزادی مشروط میدن و میگن که میتونی بری برای خود زندگی کنی، اگر به هر دلیل دیگه دوباره ما بخوایم دستگیرت کنیم حکم سنگین تری خواهی گرفت. حالا اینجا ما به اون باز زمانی توی زندگیش رسیدیم که میخوایم دوباره برگردیم به موضوع چشما. یادتونه چند دقیقه پیش گفتم این موضوع چشما رو حالا داشته باشید بهش برمیگردیم. الان برگشتیم. چارلز علنا یک وسواس خیلی خاصی نسبت به چشم پیدا کرده بود. برعکس تمام همجنس‌های خودش، تمام همسن و سال‌های خودش که حالا گرایش به همجنس خودشون یا به جنس مخالف دارن و اون گرایششون میتونه چیزهایی که بهشون برانگیختگی جنسی بده، مثلا بقیه اندام بدن باشه، چارلز فقط و فقط یک چیز براش برانگیختگی جنسی داشت، اون هم چشم‌ها بودن. ببینید این وسواسی که روی چشم‌ها پیدا کرده بود انقدر زیاد بود و جالبه بعد از مرگ مادرش هم این وسواس خیلی تشدید میشه. انقدر زیاد بود که میره یواشکی دزدکی وارد یک خوابگاه دخترونه‌ای میشه، توی یکی از اتاقای دخترها نفوذ میکنه به امید اینکه یه سری از عکس‌هاش رو بدزده و امید این که توی اون عکس‌ها حالا عکس‌هایی باشه که از چشم اون دختر باشه. یه مدت که از این اتفاق میگذره یه کار عجیب دیگه‌ای میکنه. یه دوستی داشتش، یه رفیق دختری داشت، اینا رفیق بودن با هم و با هم چند بار این ور عکس گرفته بودن. شروع میکنه به بریدن عکس‌های چشم این رفیقش، عکس‌های چشمش رو میچسبونه بالای تختش به دیوار اتاقش. یعنی ببینید وسواسش روی چشم چقدر زیاد شده بود. همینطور از مجله های مختلف اون چشم هایی که به نظرش خیلی زیبا میومد و این کارو میکرد میبرید، یه جا کالکت میکرد، یه جا نگه میداشت. توی دوران دانشگاهش با یک دختری آشنا شده بود به نام بتی.
بعد از اینکه از دانشگاه میاد بیرون، این آشناییشون هی پررنگ و پررنگ‌تر میشه. اینا تبدیل میشن به دوست دختر دوست پسر و در نهایت با هم ازدواج میکنن. اما این ازدواج قرار نبود ازدواج خیلی خوبی پیش بره. بتی معلم بود و خب خیلی هم شغلش رو دوست داشت، حرفش رو دوست داشت. از اون طرف چارلز هیچ شغلی نداشت و تو اون دوره زمانی بودش که یک سره میرفت جاهای مختلف با جعل مدرک تلاش میکرد واسه خودش یه کاری دست و پا کنه. اتفاقاً سال 65 صاحب یک بچه هم میشن، یک دختری به دنیا میارن. اما در نهایت توی سال 74 بتی اعلام میکنه که من میخوام جداشیم از هم و چارلز رو طلاق میده، به خاطر اینکه نمیتونست با این روش زندگی چارلز کنار بیاد. گفتم بتی معلم بود دیگه. خب ما میدونیم معلم ها معمولا آدم هایی هستن که خیلی احترام براشون مهمه، آبرو دارن، آبرو براشون مهمه، خیلی محترم، جزو اعضای محترم جامعه حساب میشن. بعد حالا با یه آدمی داشت زندگی میکرد که همش کلاهبرداری میکرد، هی جعل مدرک میکرد، هی از این ور به اون ور اخراج میشد به خاطر اینکه اینجا اینو جعل کرده، اونجا اونو کاپی کرده. خب این اصلا وجهه خوبی نداشت دیگه و داشت علنا روی کار بتی هم تاثیر بد میذاشت. از چارلز جدا میشه، سرپرستی دخترشون رو هم خودش به عهده میگیره. همین که چارلز خیلی علاقه‌ای نداشت بچه‌شون رو نگه داره، همین که از نظر مالی اصلا نمیتونه ساپورت کنه. بعد از این جدایی، درست چند وقت بعد از اینکه دیگه کار طلاقشون تموم میشه، چارلز میره توی یک مغازه‌ای به نیت سرقت، اما دستگیر میشه. یادتونه دیگه از اون تعرضی که با اون دختر 9 ساله کرده بود آزادی مشروط داشت. میندازنش زندان، اما زندان انداختنشون هم به درد خودشون میخورد. 6 ماه بعد دوباره میاد بیرون. همینجوری واسه خودش زندگیشو الکی میگذروند تا اینکه سال 86 پدرش هم از دنیا میره. درست چند ماه بعد از مرگ پدرش با یک خانومی آشنا میشه به نام دیکسی. رابطهشون هم خیلی خوب با هم جلو میره و در نهایت بعد از چند ماه با دیکسی با هم ازدواج میکنن. دیکسی هم شاغل بود و به چارلز میگه اینجوری نمیشه که فقط من مخارج این خونه رو تأمین کنم، تو هم باید بری دنبال یه کاری. شغلی که چارلز پیدا میکنه از این پیکای روزنامه ببر بودش. نمیدونم فارسی بهش چی میگین، احتمالاً توی فیلم ها دیدین، مثلا طرف حالا پیاده یا با ماشین یا با دوچرخه میره و افرادی که ممبرشیپ خریدن برای دریافت روزنامه بهشون روزنامه میده. خیلی پولش زیاد نبود ولی بهتر از هیچی بود. اما چیز اصلی که چارلز خیلی این شغل رو دوست داشت این بودش که وقتی از خونه میزد بیرون برای پخش روزنامه ها، سر راهش حالا یا رفت یا برگشت بدون اینکه همسرش دیکسی بفهمه، یه سری هم به اون منطقه‌ای که روسبی ها هستن میزد. اتفاقا توی همین رفت و آمدها با یه دونه از اون سکس ورکر هایی که اومده بود شهادت داده بود و شهادتش رو پلیس جدی نگرفته بود با اون آشنا میشه و ما میدونیم چند ماه بعدش پلیس یهو به خونش هجوم میاره و دستگیرش میکنه. الان رسیدیم به بازه زمانی که از چارلز کاملا شناخت پیدا کردین و چارلز هم دستگیر شده. سکس ورکرها الان دیگه کاملا خیالشون راحت بود که پلیس واقعا نمیخواد اونا رو دستگیر کنه و فقط دنبال جمع آوری اطلاعات بیشتر برای اینکه بتونن به مظنون اصلی کیس ربط بدن. برای همین همکاریشون رو هی بیشتر و بیشتر کرده بودن با پلیس. پلیس از چارلز که توی بازداشت بود عکس میگیره و این عکس رو میبره توی محله که قتل اتفاق افتاده بود، دونه دونه به روسبی ها نشون میده. توی نشون دادن این عکس ها یکی از سکس ورکرها به پلیس میگه من این آدم رو میشناسم، اتفاقاً جزو کسایی بود که تا من عکسش رو دیدم اومد تو ذهنم، چون همیشه هر وقت می اومد اینجا مدام میگفت من از تمام سکس ورکرها متنفرم و حتی یه بار گفته بود قرار همشون رو بکشم. چند نفر دیگه از سکس ورکرها وقتی عکس ها رو دیدن، عکس های چارلز رو پلیس بهشون نشون داد، گفتن بله ما این مرد رو میشناسیم، اتفاقاً چند بار از ما
سکس خریده و خیلی به چاقو و چشم علاقه زیادی داشت. بر اساس این اعترافات پلیس حکم بازرسی خونه چارلز رو میگیره. میرن که خونش رو بگردن. تو همون بررسی‌های اولیه یک هفتیر پیدا میکنن که احتمال میدن این همون هفتیری بوده که چارلز باهاش زنها رو میکشته. ولی خب توی نگاه اول که نمیتونستن مطمئن شن، باید دیگه هفتیرا رو میبردن که توی آزمایشگاه مورد بررسی قرار بدن. مورد بعدی این بودش که یه سری چاقو توی خونش پیدا کردن، چاقو و یه سری حالت تیغ، ولی این چاقوها و تیغا اونقدری تخصصی نبود که حالا بشه گفت فقط برای یک کار خاص ازش استفاده میشه. یه جورایی شما حتی برای بریدن کاغذ یا کاردستی های ساده هم میتونستی از این چاقو و تیغ ها استفاده کنی. یه بسته کاندوم قرمز هم توی خونش پیدا میکنن. یادتونه توی یکی از صحنه‌های جرم کاندوم قرمز بود. البته خب پیدا کردن این کاندوم یک مقدار عجیب بود از این نظر که همسر چارلز منوپاوز شده بود، معادل فارسیش یائسه شده بود، که البته منوپاوز شدن ربطی نداره به این که طرف دیگه نتونه سکس کنه، چون استفاده کاندوم که فقط برای این نیست که یک نفر باردار نشه، برای مسائل بهداشتی هم هست. من فقط عیناً اون چیزی که توی منابع اومده رو دارم برای شما تعریف میکنم، چون اشاره کرده بودن من هم دارم به شما میگم. همینطور یه سری کتاب پیدا کردن در رابطه با نازی ها بود، در رابطه با یه سری قاتل های زنجیره‌ای بود و در آخر چند تا عروسک توی خونش که چشم نداشتن. این عروسک ها چشماشون کنده شده بود. شروع میکنن با همسر چارلز صحبت کردن و تمام مدت همسرش ازش دفاع میکرد. میگفت که نه، شما شخص اشتباهی رو دستگیر کردید. همسر من نه تنها قاتل نیست، بلکه اصلا فرسنگ ها فاصله داره با این چیزهایی که شماها دارید بهش میگید. خیلی جاها شهادت میده، میگه که این همش خونه بود، همش جلو چشم من بود. به هر حال خیلی از اعترافات همسرش چیزی دستگیر پلیس نشد. میرن که اون اسلحه‌ای که از تو خونش برداشتن رو پیگیری کنن، روش بیشتر تحقیق کنن. بعد از تحقیق و بررسی میفهمن اون اسلحه تیرهایی که داخلش میخوره کاملا متفاوته با اون تیرهایی که قاتل توی هر سه تا صحنه جرم استفاده کرده بود. اصلا تیری که جنسش آلومینیومی باشه نمیتونه توی این اسلحه کار کنه. پس اسلحه اشتباهی بود. همچنین پلیسا مابقی لباس قربانی ها رو نتونستن توی خونه چارلز پیدا کنن. گفتیم 2 تا از قربانی ها نیمه برهنه بودن، یکی از قربانی ها هم کامل برهنه بود. خب لباس هاشون پس کجاست؟ این لباس ها باید خون زیادی روش ریخته میشد، اما پلیسا نتونستن پیدا کنن. فقط یه جفت جوراب و یه دونه لباس زیر آغشته به سفید کننده پیدا کردن. اون زمان هم علم، اون تکنولوژی انقدر پیشرفت نکرده بود که بتونن این لباس هایی که حالا با سفید کننده تمیز شده رو مورد آزمایش قرار بدن و بفهمن که آیا خون روش بوده حالا الان با سفید کننده از بین رفته یا نه. علاوه بر تمام اینا همسر چارلز یه سری رسید بهشون نشون داد که توی این رسیدا میگفت ببینید ماشین ما تو این زمانایی که شماها میگید چارلز رفته قتل انجام داده در دسترس نبوده، توی یک گاراژی بوده برای اینکه تعمیر شه. روی پتوهای چارلز و همینطور داخل جاروبرقی توی خونه مو و یه سری الیاف مصنوعی پیدا کردن. اما متاسفانه دوباره ما برمیگردیم به قدرت تکنولوژی در اون زمان. اونقدری پیشرفته نبود که بتونن بفهمن این موها با هم مچ هستن یا نه و یا آیا این الیاف دقیقاً با هم یکی هستن یا نه. سیستمی نداشتن که بتونه خیلی این رو 100% مچ کنه، کانفرم بده. یه شباهت هایی پیدا کرده بودن اما خب فناوری اون زمان اونجوری. الان شما وقتی 2 تا نمونه مو داشته باشی که با هم مچ باشن، دیگه انقدر تکنولوژی قوی شده که توی سیستم مطمئنی 100% این مچ با هم یکی. اما اون زمان اینجوری نبود، باگ زیاد داشت. من این موضوع رو هم بگم، کشور با کشور، ایالت با ایالت خیلی سیستم کلن پلیس و علم و همه چیز توی آزمایشگاهشون و اینا خیلی فرق میکنه. اگه خاطرتون باشه ما یک کیس رو با هم بررسی کردیم مربوط به
نیجریه بود اگر درست بگم و مال همین 2000 چندش یادم نیست، ولی خب جدید بود به نسبت حالا کیس های دهه 70 و 80 و 90. توی اون کیس به این جدیدی، حالا نمیخوام اسپویل کنم ولی داره اسپویل میشه البته، پلیس یه سری چیزا رو نتونست مچ کنه با هم، خب به خاطر اینکه اون تکنولوژیشو نداشتن، تکنولوژی که توی خیلی از کشورهای دیگه وجود داشت. تو همون مثلا آمریکاش هزار کیس وجود داره که پلیس با اون تکنولوژی تونسته خیلی چیزا رو با هم مچ کنه، اما تو این کیس نتونسته. این رو هم در نظر بگیرید، یعنی باز شهر با شهر، ایالت با ایالت خیلی این موضوع مهمه که پلیس هاشون چقدر تجهیزات داشته باشن. برگردیم دوباره به پرونده. ببینید پلیس ها 6 بار تمام خونه چارلز رو زیر و رو کردن به معنای واقعی، یعنی جایی نبود که نگردن، وجب به وجبش رو گشتن و همین چیزایی که بهتون گفتم و تونسته بودن پیدا کنن. هیچ اثری از چشمها نبود. پلیسا داشتن تمام خونه چارلز رو میگشتن به امید این که بالاخره این چشمها رو پیدا کنن، چون ما میدونیم قاتل های سریالی یکی از اصلی ترین دلایلی که یک الگویی دارن توی قتل هاشون کالکت کردن اون غنیمت هست، اون یادگاری هست. پس چارلز هم یه جا باید این چشمها رو میذاشت دیگه، هر جا بود تو خونش نبود. توی اتاق بازجویی چارلز اصلا با پلیس ها همکاری نمی‌کرد، مدام میگفت من بیگناهم، من کاری نکردم. هرچی پلیس ها بهش میگفتن اعتراف کن، اصلا میگفت من بیگناهم. خب این ادعای بیگناهی کار پلیس ها رو میخواست سخت کنه، به علاوه این که تمام مدارکی که پلیس پیدا کرده بود، یعنی هیچ کدومشون انقدر مدرک محکمی نبود که بتونن به اون تکیه کنن و اون مدرک رو ببرن توی دادگاه. حالا چرا بهتون میگم؟ خب اولین چیز تفنگش که فرق داشت. تیری که توی صحنه‌های جرم استفاده شده بود کلا با این تفنگی که تو خونه چارلز پیدا کرده بودن متفاوت بود. کاندوم که خب میتونست مال هر کسی باشه، یا حالا کاندوم قرمز درسته، اما ببینید توی دادگاه مدارک باید خیلی محکم باشه، وگرنه اگر طرف وکیل‌های خوبی داشته باشه، یا حالا اگرم وکیل نگیره خودش خیلی خوش شانس باشه یا خودش بتونه از خودش دفاع کنه، راحت میتونه از زیر این چیزا در بیاد. صرفا یک کاندوم قرمز توی صحنه جرم پیدا کردن و یک کاندوم قرمز هم توی خونه مظنون پیدا کردن دلیل بر این نمیشه که این کاندوم دقیقاً همون کاندوم بوده. اون تیغا و چاقوهایی هم که توی خونش پیدا کردن چیزهای تخصصی نبود که بگیم حالا دم و دستگاه جراحی چشم پیدا کنن و اینا، نه. یه سری تیغ و چاقویی بوده که خب بله میتونه یک مقدار عجیب باشه، چرا یک نفر این همه تیغ و چاقو توی خونش داره، اما میتونه هم داشته باشه. در واقع اینطوری بهتون بگم با هیچ کدوم از این تیغ و چاقوهایی که تو خونه چارلز پیدا کردن کل جراحی چشم رو، در آوردن کاسه چشم رو به اون تمیزی نمیشه انجام داد. حالا اولش رو طرف میتونه از یه سری تیغ و چاقو استفاده کنه، اما در نهایت برای اون آسیب ندیدن رگ‌ها، در آوردن کاسه چشم به اون تمیزی به یک سری لوازم دیگه نیاز داره که اون لوازم رو تو خونه چارلز پیدا نکردن. مورد بعدی که دادگاه رفتن پلیس ها را خیلی سخت میکرد، کارشون با این آدم سخت بود، موضوع علم دی ان ای بود. علم دی ان ای اونقدری به پیشرفتگی نرسیده بود که بتونن این الیاف ها رو دقیقاً با هم بررسی کنن، ببینن مچ هست یا نه، موها رو اونقدر با هم مچ کنن و تمام اطلاعات و دیتایی که توی یک صحنه قتل، توی یک کیس جنایی ما نیاز داریم بهش رو در بیارن. و اما مهمترین موضوع، اصل داستان، کره چشم ها بود. هیچ کره چشمی رو تو خونه چارلز پیدا نکردن. به هر حال میگن جهنم، با همین مدارک ناقص ما میریم دادگاه و این کار رو هم میکنن. دادگاه این آدم هم قرار بود دادگاه پرحاشیه‌ای باشه. یکی از اون روسپی‌ها که قبلا شهادت داده بود، چارلز بهش حمله کرده، تلاش داشت که بهش تعرض کنه و اینا، میاد و به طرز عجیبی شکایتش رو توی دادگاه پس میگیره. میگه من تحت فشار پلیس بودم، برای همین چنین شهادتی دادم.
عجیب بود، نمیدونم چرا این کارو کرد. همسرش در طول دادگاه خیلی ازش دفاع میکرد، تمام مدت میگفت نه شوهر من قاتل نیست، من اطمینان دارم. مورد بعدی هم این که توی دادگاهاش هیچ کس چارلز رو ندیده بود که با روسبی ها در ارتباط باشه، بره توی اون منطقه‌ای که سکس ورکر ها هستن و کسی چارلز رو با سکس ورکر ها دیده باشه. البته خب من خودم وقتی به این پوینت نگاه میکنم، کی وقتی میخواد بره یک سکسی رو، کدوم مردی وقتی میخواد بره یک سکسی رو بخره میره همه جا جار میزنه؟ مثلا داره تو خیابون راه میره، همسایه رو میبینه میگه چطوری الکس، دارم میرم پول بدم سکس بخرم. نه دیگه، نمیگه که. طبیعتاً تنها شاهدها همون سکس ورکرها. توی دادگاه هم فقط خود سکس ورکرها شاهد این بودن که چارلز توی جمعشون خیلی رفت و آمد کرده. در همسایه هیچکی ندیده بود. ولی خب هر چقدر هم این موضوع حقیقت داشته باشه، اونم تو دادگاه‌های اون زمان شهادت سکس ورکرها رو خیلی جدی نمیگیرن. به هر حال در طول دادگاه 32 تا شاهد میان، شاهدها منظورم از همون سکس ورکرها، شهادت میدن و کیس انقدر کیس پیچیده شده بود که پای FBI میاد وسط. یه سری متخصص میارن، اینا تخصصشون برای همین جرم‌های خشونت آمیز بود، تحلیل کردن چنین جرم‌هایی بود که بیان روی شواهد و مدارک بیشتر تمرکز کنن و این باعث شده بود دادگاه چارلز ماه‌ها طول بکشه. بالاخره توی 19 دیسمبر قرار میشه که حکم چارلز رو بدن. هیئت منصفه چارلز رو به 3 قتل محکوم میکنه. اون به حبس ابد بدون آزادی مشروط محکوم شد. خود چارلز هرگز توی طول دادگاه نرفت شهادت بده، نرفت صحبت کنه، فقط وکیلاش به جاش حرف میزدن و وکلاش با استناد به این که شواهد و مدارک کمه، ما اینجا فقدان شواهد داریم، تلاش کردن که دوباره تجدید نظر بزنن روی حکم، اما رد شد. چارلز همچنان معتقد بود، سفت و سخت وایساده بود، میگفت من هیچ جنایتی انجام ندادم، من قاتل نیستم و این محاکمه یک محاکمه اشتباهه. حتی وقتی که خبرنگارها باهاش صحبت میکنن بهشون میگه که من بیگناه، هم ادعای بیگناهی میکنه، میگه من هیچ علاقه‌ای به روسبی ها ندارم، من هرگز تو زندگیم با روسبی ها نبودم و از همه مهمتر میگه من اصلا علاقه‌ای به چشم ندارم. اما خب ما میدونیم شهادت اطرافیانش در رابطه با علاقه شدیدی که چارلز به چشم داشت به ما چیز دیگه ای رو میگه. به علاوه این خیلی از نگهبانها و همسلولی‌هاش توی زندان بارها به این موضوع اشاره کرده بودن که چارلز توی زندان به شدت شیفته چشم انسانه، در حدی که هر اخباری که مربوط به چشم باشه، هر مجله و کتابی که عکس یک چشم داخلش باشه رو کالکت میکنه، برای خودش جمع میکنه، یا اگر تلویزیون داره یه متنی یه چیزی نشون، تصویری نشون میده، متن چیه، تصویری نشون میده که چشم داخلشه، یا اصلا یک فیلمیه که بازیگرهای اون فیلم چشم قشنگی دارن، این اصلا محو میشه، یک علاقه بی‌نهایتی به چشم داره. چارلز خیلی تلاش میکنه که از زندان بتونه بیاد بیرون، وکلاش هم خیلی تلاش میکنن اما به جایی نمیرسه، تا اینکه توی سال 2020 وقتی 87 سالش بود به مرگ طبیعی از دنیا میره. اما مثل همیشه که اگر توی کیس ها روانشناسان و پزشکان اون کیس جنایی رو بررسی کرده باشن، من میرم و تمام مقالاتشون رو میخونم تا بیام خلاصش رو براتون بگم. الان هم میخوام براتون یه سری ابعاد روانشناسی پرونده چارلز رو بررسی کنیم. تو اون تایمی که چارلز تو زندان بود روانشناس‌های زیادی رفتن و باهاش صحبت کردن، خیلی هاشون مصاحبه کردن باهاش، خیلی هاشون مقاله نوشتن و من تمام چیزهایی که مطالعه کردم رو الان خلاصش بهتون میگم. روانشناسا میگن که چارلز از دوران کودکی به خاطر دشواری‌هایی که به خاطر تربیت مادرش براش به وجود اومده بود از مشکلات روانی زیادی رنج میبرد. این وسواس‌های شدید مادرش باعث شده بود که چارلز بتونه به راحتی دروغ بگه
دروغ رو جوری بیان کنه انگار که داره حقیقت رو میگه. چرا این رو دارم بیان میکنم؟ چون چارلز تمام مدت توی این پرونده میگفت خیلی با اعتماد به نفس، یعنی اگر برید مصاحبه های این آدم رو نگاه کنید میبینید که خیلی با اعتماد به نفس میگه من گناهکار نیستم، من کار بدی نکردم، من مجرم نیستم. ببینید وقتی شما به یک حدی از دروغگویی برسید که حتی ذهن خودتون رو هم بتونید گول بزنید، اونجا دیگه تمومه. چارلز هم از نظر روانشناسا توی این کیس به همین نقطه رسیده بود. باور داشت که داره کار خیلی خوبی انجام میده، چون دل مادرش از مادر خونیش خیلی بد میگفت، مدام میگفت مادر اصلی یک فاحشه بود، خارج از ازدواج تو رو به دنیا آورد، تو یک بچه‌ای هستی، یا یه اصطلاحی داره وقتی خارج از ازدواجه که بدونی نمیخوام اونو به کار ببرم، توی چنین بچه‌ای هستی و وقتی عصبانی میشد این چیزها رو به چارلز میگفت. این ذهنیت برای چارلز درست شده بود که خب افراد روسبی اولا که اکثر زنهای خوبی نیستن و اکثر زنها درگیر روسبیگری هستن و افراد روسبی آدمهای خیلی بدی هستن، پس من باید از شرشون خلاص شم و من دارم کار خوبی میکنم. چون این زنها آدمهای خوبی نیستن، من دارم جامعه رو از این زنها پاک میکنم. الگوی بسیار بیمارگونه‌ای که ما در خیلی از قاتل‌های سریالی دیدیم. اما چون واقعا باورش این بود که دارم کار راست رو میکنم، توی دادگاه هم با همون اعتماد به نفس میگفت من گناهکار نیستم. به خبرنگارها هم با همون اعتماد به نفس میگفت من کاری نکردم، من بیگناهم و حالا دیگه بقیه حرفاش. اتفاقا قرار ملاقاتش با روسبی ها هم دقیقا بعد از مرگ مادرش اتفاق افتاد دیگه. این واقعیت رو هم که یادتون نرفته، چارلز تمرین های تاکسیدرمی انجام میداد. چارلز توی برداشتن کره چشم بسیار مهارت داشت. برای همین احتمال اینکه آدم پیش خودش بگه خب نه شاید قاتل کس دیگه ای بوده واقعا خیلی تو این کیس میاد پایین، هرچند که خودش قبول نکرده، هرچند که خود چارلز شاید تا لحظه آخری که زنده بود توی ذهنش فکر میکرد خیلی داره کار خوبی رو انجام میده، بیگناهه و داره عدالت رو توی دنیا برقرار میکنه. بعد از گرفتن حکمش بعضی از آدم‌ها به گناهکار بودنش شک کردن و به خاطر اینکه خب مدارکی که پلیس تونسته بود ارائه بده کم بود، انگشت اتهامشون رو گرفتن به سمت صاحب خونه چارلز، همون آقایی که اون شخص سکس ورکر شهادت داده بود، 2 نفر بودن. اما موضوع اینه که پلیس ها سراغ اون صابخونه‌اش هم میرن و تمام زندگیش رو زیر و رو میکنن و اگر حالا باز تو خونه چارلز 4 تا چیز تونسته بودن پیدا کنن که میتونست چارلز رو ربط بده به جنایت ها، اون صابخونه‌اش که اصلا کلا هیچی ازش پیدا نمیکنن. برای همینم من اصلا در طول این کیس هیچ اشاره‌ای بهش نکردم. پلیس هیچ چیزی راجع به اون آدم پیدا نمیکنه بتونه به قتل ها ربط بدهش. تا جایی که من تحقیق کردم هیچ فیلمی از چارلز آلبرایت نساختن، اما مستند ازش هست. یک کتابم راجبش نوشتن، من اینجا براتون میذارمش به اسم The Eyeball Killer. اگر که به مطالعه کردن علاقه دارید ویلکام، میتونید بخونید. و پرونده امروز تموم شد، باید پرونده رو ببندم. جزو کیس هایی که میدونید میخوام بدو بیام تو بخش کامنت و ببینم چی میگید. نظر شما چیه؟ درسته که برای این کیس یک متهمی گرفته شد، یک مظنونی به وجود اومد، گرفتنش، حکم دادن و مرد، افتاد زندان و زندگیش هم تموم شد، از دنیا رفت. اما شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید که واقعا شخص درستی رو دستگیر کردن یا نه؟ این رو هم بگم، بعد از دستگیری چارلز قتل 4می اتفاق نیفتاد با این الگو، اصلا تموم شد. یعنی این قتل ها تموم شد بعد از دستگیری چارلز. این یکی از اصلی ترین چیزهایی بودش که من خودم، نظر شخصی من اینه که چارلز قاتل بود و اتفاقا شخص درستی رو دستگیری کردن. اما نظر شما خیلی برای من جالبه، دوست دارم بدونم شما چی فکر میکنید. برای من کامنت بذارید. اگر هنوز لایک نکردید، تا اینجا همراه بودید و یادتون رفته لایک کنید، لایک کنید. اگر تازه وارد چنل شدید سابسکرایب کنید، چون
ویدیو به ویدیو ما کیس‌های خفن‌تر و باحال‌تر با هم بررسی می‌کنیم. دوستتون دارم، مراقب خودتون باشید تا پرونده بعدی. بدرود.